سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم در این روزگار سخت بتونید به راحتی هدفتون رو مشخص بکنید و به بهترین نحو ممکن اون رو به اجرا برسونید و این رو بدونید اگر به سمت نور قدم بردارید همیشه تاریکی و سایه پشت سر شما قرار میگیرن. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، مهاجرت، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما دارن. معاشران ز حریف شبانه یادارید، حقوق بندگی مخلصانه یادارید. به وقت سرخوشی از آه و ناله عشاق، به صوت و نغمه چنگ و چغانه یادارید. چو لطف باده کند جلوه در رخ ساقی، ز عاشقان به سرود و ترانه یادارید. چو در میان مراد آورید دست امید، ز عهد صحبت ما در میانه یادارید. سمند دولت اگر چند سرکشیده رود، ز همرهان به سر تازیانه یادارید. نمیخورید زمانی غم وفاداران، ز بی وفایی دور زمانه یادارید. به وجه مرحمت ای ساکنان صدر جلال، ز روی حافظ و این آستانه یادارید. خب دوستان، بعد بگم این غزل حافظ بعد از بازگشت از تبعید و در شیراز سروده شده که توی این دوره حافظ در اوج تنگ دستی و سختی معیشت خودش رو گذران می‌کرده، سپری می‌کرده و گویا هم نشینان سابق حافظ هم توی این دوران در حال عیش و سرخوشی بودن و حافظ رو فراموش کرده بودن. حافظ از رفیقان خودش میخواد که از هم صحبت شبانه خودشون یاد بکنن و به اونها حق و حقوق بندگی و رفاقت مخلصانه رو یادآور میشه. اما در تفسیر این غزل حافظ برای شما توصیه هایی داره. اینکه نسبت به اطرافیانتون و خانواده‌تون محبت بیشتری داشته باشید. قصه مال دنیا رو نخورید و حسرت زندگی دیگران رو نداشته باشید و سعی کنید از داشته هاتون استفاده بکنید و فرصت های پیش اومده رو غنیمت بدونید. و نکته دیگه این که کلید موفقیت شما در پشت کار، صبر و دقت شما هست. حافظ میگه دلتنگ دوستاتون هستید و احساس تنهایی میکنید. خیال میکنید که فراموش شدید. اما هنوز هم برخی از دوستانتون هستن که قدر شما رو بدونن و نباید نگران باشید، ناراحت نباشید. به نظر میرسه زمانی که شما زمان خوشیتون بوده و اتفاقات خوبی در زندگیتون افتاده، دیگران رو هم در شادی خودتون سهیم کردید. اما الان همون دوستان شما در حق شما کم لطفی کردن. نگران نباشید، خدای بخشنده جای حق نشسته و باز هم مرحمت خداوند، رحمت خداوند نصیب شما میشه و روزی به مقام بالایی که داشتید دوباره دست پیدا خواهید کرد. با خواست خدا، با یاری خدا زندگی خوب و مرفهی رو برای خودتون میسازید و موفقیت‌های روزافزون نصیبتون میشه. دوستان، شخصی منتظر کمک شما هست، بهش کمک بکنید، دستش رو بگیرید تا نیت خودتون هم سریعتر انجام بشه. متاسفانه به کسی دل بستید که اون شخص شما رو و دوست داشتن شما رو در واقع جدی نگرفته. خیلی وقتا شما رو به بازی میگیره
و همین دلبستگی شما، همین دلدادگی شما باعث شده که اون طرف بیش از اندازه برای شما تاقچه بالا بذاره، در حالی که شخصیت خانوادگی شما طوری هست که باید بیشتر فکر بکنید، بیشتر به خودتون اهمیت بدید و ارزش خودتون و خانواده‌تون رو زیر سوال نبرید. و حافظ بهتون توصیه میکنه که در حال حاضر به صلاحتون نیست بیشتر از این رابطه رو پیش ببرید. بهتره یک مقداری دست نگه دارید در حال حاضر توی موقعیت کنونی و اگر خواستید توی یه شرایط دیگه دوباره شانستون رو امتحان بکنید. چون شما شخص واقعا مهربون، خیرخواه، خوشقلب و کمک رسانی هستید. همیشه به دنبال شور زندگی هستید و حیف با خصوصیات اخلاقی که دارید همونطور که گفته شد خودتون رو دست کم بگیرید و ارزش خودتون و خانواده‌تون رو ندونید. همونطور که گفته شد لطف خداوند شامل حالتون میشه و کسی پا به زندگی شما میذاره که براتون سعادت، خوشبختی و آرامش رو به ارمغان میاره، به شرط اینکه از خواب غفلت بیدار شید و مواردی که به نفعتون نیست رو رها بکنید. خیلی وقتها ما با اصرارمون به یک سری موضوعات و مسائل اجازه نمیدیم چیزهای جدیدی وارد زندگیمون بشه. اگر توی یک رابطه هستید و خودتون به این موضوع واقف هستید که این شخص ایدئال شما نیست و با این شخص به جایی نمیرسه رابطتون، بهتر اون رو رها بکنید. چون تا زمانی که شما با اون شخص در رابطه هستید اجازه نمیدید افراد جدید به زندگی شما ورود پیدا بکنن و شما با آدم‌های جدیدی آشنا بشید. و بدونید این رها کردن توی همه زمینه‌ها هست، زمینه‌های کاری، تحصیلی، دوستاتون. شما وقتی توی یک شغلی دارید کار میکنید و پیشرفت نمی کنید یا از اون کارتون راضی نیستید و توی اون کار خوشحال نیستید، باید اون کار رو رها بکنید، برید سراغ کاری که درش استعداد دارید، بهش علاقه‌مند هستید و میتونید توی شغل جدید پیشرفت داشته باشه. خب زمانی که اون کار رو رها نکنید وقت آزادی هم برای کار جدید ندارید و مطمئناً موقعیت‌های جدید هم به شما رو نمیاره. پس بدونید که لطف خداوند شامل حالتون میشه به شرط اینکه شما هم از خواب غفلت بیدار بشید. نیتی که دارید فراز و نشیب زیادی داره که قابل حل هست، جای نگرانی نداره، ولی شما هم باید دقت داشته باشید و دست از تلاش بر ندارید، چون رقیبانی هم در کنار شما وجود دارن. دوستانی که نیت خرید و فروش داشتن، باید بگم خرید و فروش خیلی تفاوت چندانی براتون نداره و اگر ضرورتی برای شما توی این امر نداره دست نگه دارید تا موقعیت مناسب براتون پیش بیاد. در مورد تغییر شغل و تغییر مکان هم باید بگم هوشمندانه باید اقدام بکنید. مواردی که براتون پیش میاد رو بررسی بکنید و بهترینش رو انتخاب بکنید و توی این زمینه اصلاً عجله نکنید. به صرف اینکه یک موقعیتی الان برای شما پیش اومده، یک پیشنهادی به شما داده شده و از ترس اینکه موقعیت جدیدی براتون پیش نیاد بخواید به این پیشنهاد جواب بدید، درست نیست. اگر بررسی کردید و از همه لحاظ به نفعتون بود اون رو بپذیرید. دوستانی هم که نیت فرزند داشتن، باید بگم 4 فرزند در طالع شما دیده میشه که فرزند سومتون از همه فرزندان شما توی همه زمینه‌ها بهتر هست، مهربونتره و پیشرفت‌های چشمگیری نسبت به بقیه خواهد داشت. دوستان، حافظ داره بهتون توصیه میکنه که سعی کنید ناامیدی رو از خودتون دور بکنید، چون ناامیدی مثل یک زهر کشنده در مقابل پیروزی هست و اجازه نمیده شما طعم شیرین پیروزی رو بچشید. دست از شک بردارید، چون موفقیت‌های پی در پی در انتظار شما هست. سعی کنید از افراد حسود دوری بکنید و ایده ها، نظرات و افکارتون رو با هر کسی در میون نذارید.
و بدونید که شما با تلاشتون، با سخت کوشیتون، اون چیزی که برازنده شخصیت ذاتی شما هست رو میتونید به دست بیارید و زمانی که به موفقیت برسید در واقع حقیقت وجودتون رو آشکار کردید. نتیجه تمام تلاش هاتون رو گرفتید و اونجا هست که با خودتون و تلاش هاتون افتخار میکنید. با خودتون میگید ارزشش رو داشت که من این همه تلاش کردم، این همه سختی کشیدم و در نهایت به چیزی که میخواستم رسیدم. نگران این موضوع نباشید. همونطور که گفته شد رحمت خداوند شامل حالتون میشه و به امید خدا رفته رفته مشکلات براتون آسون میشه و اتفاقات خوش براتون رخ میده. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید. اگر این چنل ذره‌ای به خوب شدن حالتون کمک میکنه، فارغ از این که فالی که گرفته میشه با نیت شما مرتبط بوده یا نه و از اونجایی که این چنل متعلق به شما عزیزان هست، بهترین راهی که میتونید به من انگیزه و انرژی مضاعف بدید اینه که ویدیوها رو لایک بکنید، چنل رو سابسکرایب بکنید، کامنت انگلیسی بذارید که سابا نریزه و چنل رو به دوستاتون، عزیزانتون و هر کسی که دوستش دارید معرفی بکنید. این کار شما خیلی خیلی برای من با ارزشه و باعث رشد چشمگیر چنل میشه. ازتون ممنونم و به خدای بزرگ میسپارم.